سلام، خوش اومدید به همین گیم شو و واکنش و بررسی ایکس باکس دیولپر دایرکت 2024 که در ژانویه داره اجرا میشه، در ماه اول. پارسال هم همین نماشو داشتن. پارسال من چون واقعاش فکر می‌کردم میخوان مصاحبه کنن، خیلی بهش اهمیت ندادم، ولی خب درش مثلا های فای راش رو به صورت چیز گذاشته بودن و خب امشب دیگه به هر حال نگاهش می‌کنیم چون که هلبلید 2 خیلی من برام جالبه که گیم پلیش رو ببینم و خب آره دیگه واقعا انتظار میره که گیم پلیش رو ببینیم. از اون طرف Avowed هم برام جالبه چون من ابسیدین رو خیلی دوست دارم، چیز کارهایی که انجام میدن و Avowed یه جورایی اسکایریمه که داره اونا میسازن، خیلی برام جالبه. دیگه چیزی نبوده که شروع بشه، بریم ببینیم با هم چی کار میخوام بکنن امشب. خب 2 1 برو بریم. بله یک حرکت مستقیم از بازی سازها. 4 استودیو، 4 بازی خاص. راستی بازی دیگه هم هست مثل آرا، نمیدونم چی، اونم برام جالبه که به ایکس باکس میدن. اون برام جالبه، اون آرا نمیدونم چی بود. خب ایندیانا جونز هم هست، اونم خیلی حساسه که ببینیم ماشین گیمز چیکار کرده. فکر نکنم چیز خاصی از اون نشون بدن، اون صرفا اتفاقا یه سی جی ازش نشون میدن. ابسیدین خوبه، اونی که ما براش هایپ بودیم. پلارز اف اترنیتی. به ابسیدین خوش اومدید. من واقعا باعث افتخارمه که امروز بخوام یه اکشن آر پی جی به اسم Avowed رو بهتون معرفی کنم. Avowed یه بازی ماجراجوییه که یه جای ناشناخته است، مثل رازهایی باید توی این سرزمین رو پیدا کنیم. یه لحظه گفتم حاجی چرا شد اونجوری؟ Outer Worlds. Avowed is no different. We set out to blend the believable and fantastical to give players a world and experience like no other. It's colorful, it's vibrant, it's یک دنیای رنگارنگ، عجیب و غریب و یکی از هیجان انگیزترین مکان‌ها در دنیای اوراست. کلی راز برای پیدا کردنه که این رازها به شخصیت شما ربط دارن و شما وقت دارید که اون رازها رو کشف کنید و خب مثل اسکایریم 60 فریم هم از خوشبختانه. Here to talk more about Avowed's combat is Gabriel Paramo, gameplay director. با مبارزاتش میخواد صحبت کنه. اینکه در ابسیدین هدف ما اینه که به شما یه قدرت بدیم. برای همین ما می‌خواستیم یه مبارزه‌ای درست کنیم که از جادوگری به تیراندازی مستقیم منتقل بشه توش و مبارزات متوقف نشن. شما میتونید چیزهای مختلف با هم ترکیب کنید. هری پاتریه، هکن اسلش نیست فقط. شما در آن واحد تصمیم اینه که کی از قدرتتون استفاده کنید، از بلاکتون، شمشیرتون، چیتون می‌خواید استفاده کنید. آره متنوع مبارزاتش. مثلا اگه بخواید با یه دونه چوب جادویی برید ضرباتتون سریع‌تر میشه، ولی از طرف مثلا با دستتون میتونید که دشمنا رو نگه دارید، اونای دیگر رو خیلی مهمه که به دشمنایی که باهاشون روبرو هستید دقت کنید. بعضیشون عادی ان، بعضیشون سختن. باید از قدرتتون استفاده کنید تا بتونید اونا رو بزنید. میگه برای اینکه بتونید بهتون کمک کنیم بتونید در آن واحد عوض کنید استراتژیتون رو. یه سری لود اوت های براتون میذاریم که شما با شورت کاتی که میزنید بلافاصله عوض میشه. Or even dual-wield wands to dual-wield wand. You could use your enchanted wand to freeze enemies,
and then use your offhand weapons power attack to shatter them. We've worked hard دقیقاً یه جورایی مثل همین هاگوارتس لگسی دیگه. by creating a balance حالا between جالبه. pressure and manageability during combat. Players will have ample choices for how to build and progress their envoy in the world of the living lands as they get to know the game and the story and explore the many diverse regions. Some quests in Avowed will have you make difficult decisions with بعضی profound از consequences. مأموریت‌ها شما بایستی انتخاب‌هایی بکنید که نتایج عجیب غریبی خواهد داشت. As you're exploring, you come across the همونجوری دنیا رو میگردید مثلا چه سربازی ببینید همینجوری هی شما رو به سرنخ‌های بیشتری میرسونه تا برسونه ببینید به کجا میرسه. Manu, Kiri, Naoki, and me. Training under Captain Ruiki. Trying to keep Thirdborn safe. In other words, you're a gang of vigilantes. Not that I'm one to judge. Here. Take my badge. Take everyone's. Our families deserve to know we fought and died for them. Making the right choice isn't always what it seems. انتخاب درست همیشه هدف نیست. چیزای لایه‌های مختلفی هم هستن و اجازه میدن که شما انتخاب‌های سخت در موقعیت‌های مختلف داشته باشید. As we were sleeping, we were ambushed by those miserable Zorips. I was so surprised and it was so dark. I just got separated from everyone else. نژادش یه چیز عجیب غریبیه. دندوناش چیزه. But I have to know if anyone else made it out. Of course he did. Sergeant Asui never has a thought he won't say out loud. So what did he tell you? That Captain Ruiki was sick? اینا رو ترجمه نمی‌کنم دیگه چون ما نمی‌فهمیم که دارن چی میگن. Dumb baby. دارن I heard it all often and loudly. دیالوگا رو نشون میده دیگه. If you found Sergeant Asui, why is he not here with you? کلاً At the end of the quest, you have a choice. When you خب میگه در confront انتهای Private Naoki, if you این believe the story he's told you, you can شما hand over the badges and let him go میتونید back انتخاب home. کنید که مسیر رو انتخاب کنید و مشخص کنید. مثلا میتونید انتخاب کنید که بجنگه یا نجنگه. عموما میگم چون داره از همون فرمول بتستا پیروی میکنه در نهایت دو تا انتخابه دیگه بکشم نکشم. Then he might challenge you to a fight to reclaim his honor. Either way, when you return to town, you'll see the consequences of your actions and the choices you made during this quest. ولی خب کارهایی که میکنید عواقبش رو بعداً میبینید. برای ساختن یک سری تجربیات غرق کننده مثل Avowed دنیای ما بوده که باعث خیلی بهش دقت میکردیم. یک دنیای رنگارنگ و متنوع. ما از همون ابتدا میخواستیم که Avowed پر عجیب و غریب و شگفت‌انگیز به نظر برسه. ما الهامات خودمون رو از چیزهای مختلفی در دنیا گرفتیم و همین به ما این اجازه رو داد که یک تجربه خاص نقش آفرینی درست کنیم. مکان‌های مختلف، طراحی مراحل ابسیدین خداییش خوبه دیگه. طراحیشون رو دوست داشتم همیشه. همون اوتر وورد هم خیلی خوب بود. پیشرفتم کرده. موتورشون بکنم آنریل انجین باشه. خیلی قشنگه. تمام بخش‌ها چیزای خاصی دارن ولی من یه بخش عمیقی توی وجودم دارم برای این بخشه شاتر اسکارپ میگه مثلا دارید تو صحرا راه میرید یه دفعه یه سرابی از یه جای سرسبز رو میبینید و بهش میرسید که اینجوری پر آب و علف و این چیزا حالا جالب ببینیم اوپن ورد چجوریه چون اوتر ورد بود دیگه اوتر ورد به اون گستردگی مثلا فالات نبود آیا این به نظرتون اندازه اسکایریم هست؟ پاییز امسال ایول الان پاییز پاییز تمام شده الان ما تو زمستونیم گفتم خدا ما الان تو پاییز نیستیم یه سال دیگه یعنی 2025 شد 2025 دیگه پاییز چیه چه آرتی رفت 25 فال 2024 خب میشم چه میدونم پی سی و ایکس باکس خوب بود تاریخ انتشارش دوست داشتم همین واقعا 2-3 ماه دیگه باشه بهش میخوره که 2-3 ماه دیگه بیاد ولی پاییز 2024 یعنی یه سال دیگه دقیقاً الان ما تموم شد پاییز دیگه
این چیه؟ اوه نینجا تئوری. همون اولم رفت سراغ دوتا گنده ها رو رفت. واقعا باید گیم پلی نشون بدن. 5 سال گذشته. 5 سال. Ninja Theory in Cambridge, UK. We're now in the final months of development on Senua's saga Hellblade 2. And the team is working hard to bring you an unforgettable ما در آخرین ماه‌های ساخت بازی هستیم. داریم آماده میشیم که شما رو برسونیم به این بازی. ما یک بار دیگه گرافیک بالا با حس غرق کننده و البته داستان رو براتون آوردیم. امیدوارم شما براتون مهم باشه این قضیه. Senua is back with a new quest. سنوا با یک داستان جدید برگشته. اون میخواد جلوی واکینگ هایی که روستاشون رو محاصره کردن جلوی اونا رو میخواد بگیره. سنوا خودش هم از هلبلید اول رشد کرده و مثل قبل دیگه از صداهایی که تو کلشن و ترس نداره ترس دیگه. و حالا در طول سفرش با آدمای جدید روبرو میشه که بهش دید جدیدی از دنیا میدن. This settlement became my tribe. این مکان رفته تبدیل شد به چیز من. قبیله من. میگه توی این بازی سنوا وارد آیلند ایسلند دهه چه میدونم قرن دهم یا 11 میشه هم چیزی گفت. یعنی 2000 سال پیش. 1000 سال پیش. And which in turn has seen the rise of the Droiga, a violent threat that has swept through the settlements that she'll discover. بعد میره مثلا با این جونورها رو پیدا میکنه باهاشون روبرو میشه. میگه در طول این مسیر دوستان و متحدان جدیدی پیدا میکنه و تبدیل میشه به یک مشعلی از امید برای همه. Senua is a Celtic warrior who experiences سنوا یک جنگجو سلتیکه و کارهای چه میدونم جادوگری میتونه انجام بده. To bring Senua's perspective of the world to life in a truthful way, we have once again worked closely with Professor Paul Fletcher at the University of Cambridge, as well as people with lived experience of ذهن اون دختر میگرده رو به واقعیت تبدیل کنیم. از این پروفسور کمک گرفتیم که با چیزای تاریخی هم بخونه. Players will find themselves traversing beautiful and hostile environments. Seeking answers from patterns and signs شما در طول محیط بازی میچرخید با چالش‌های مختلف روبرو میشید، نبردهایی که سنوا رو به چالش شدید میکشن و اونو به مرز خطر وحشتناکی میرسونن. On Saga, we've taken everything to the next level. میگه توی این بازی ما همه چیز رو به یک لول بعدی بردیم. یه مکان جدید برای موشن کپچرمون، بازیگرای جدید. میگه موقعی که داریم این صحنه‌ها رو موشن کپچر میکنیم همش میگیم که چه چیزایی بهش اضافه کنیم که حس مبارزات رو بیشتر کنه. One of our key goals was the ability to actually tell a story throughout it. It does feel very different from the first game, but it's very brutal. من یکشو بازی نکردم. هر چیزایی که همش هست کیوتیه. یعنی اینه که همش یک کسی میاد جلوتون وای میسه، شما یه سری دکمه ها رو میزنید دفاع دوباره. We want the player to always feel like they just scraped through, just survived it. Mel knows Senua better than anyone. مثلا اشتباه اینایی که اینو با گاد آف وار مقایسه میکنن. خب وقتی اون مقایسه رو میکنن بعد صدمه میزنه بهش. این نیست اون چیزی که فکر میکنن اینا. And then I have to wait a little while, and then I get to see that all again in game, in costume, on. میگه خیلی برام جالبه که مثلا چیزایی که تو موشن کپچر انجام میدیم بعداً که بازی میبینیمشون خیلی تاثیرگذاره که چقدر خوب منتقل شده. To help suspend your disbelief and pull you into Senua's story. We were lucky enough to do a few reference gathering trips in Iceland. میگه رفته بودیم به ایسلند و تصاویرمون از اونجا گرفته بودیم که بتونه طبیعی باشه همه چیز. Yeah, that works. That's amazing.
Senua experiences reality differently, and a part of this manifests in the voices he تجربیات hears. سنوا از دنیا متفاوته. صداهایی میشنوه. Voices come to life through binaural audio, which ما provides با a good صداهای representation of دوگانه this type of این auditory توهم hallucinations. As we focus in immersion, صدایی رو binaural audio بازسازی is میکنیم perfect توی for this بازی. because through headphones you surround yourself in a three-dimensional space. In the first game, we only applied to the voices that Senua listens in her head. In this game, through a spatial audio technology and some extra little things within ما the توی game, بازی there is music اول that is binaural. صداهایی که Every single فضایی sound has بودن the رو potential to be فقط binaural, برای so صداهایی که everything is سنوا میشنید استفاده specialized کرده بودیم. around you ولی and it's a الان very محیط beautiful و هر experience. اتفاقی تو بازی میفته سه بعدیه. Music is a strange language in the sense that it speaks to our emotions fast and deep. It's not only about موسیقی یه quality, it's about زبون personality. So when عجیبیه you که listen با to شنیدنش انگار با همون you know حرف it's میزنه و مهمه که چی باشه اون موسیقی که On the music we are داستان working رو with تو Hyrule, ذهنمون ایجاد which for me کنه. is a personal privilege because I really admire them. We feel their craft, their depth, their meaning in the music. It really connects with our game and elevates it to something really special. We are also working with a heavy metal singer, throat singers, and our very own Furies. They sing so که beautiful. خیلی از موسیقیامون تروت سینگرن، آدمایی که با گلوشون آواز میکنن. صداییه بیشتر تا سازی. Our mission here at Ninja Theory is to craft life-changing art with game-changing tech. And that's our aim in Senua's Saga. میگه ما هدفمون اینه که بازی‌هایی بسازیم که تغییر دهنده باشن و تاثیرگذار باشن و یه چیزی بیاریم که واقعا معنادار باشه برای پلیرهامون. امیدوارم که شما با سنوا منتقل بشید، باهاش مرتبط بشید. ولی خب امیدوارم آدمایی هم که درکش نمی‌کنن I don't want to sound cheesy. مثلا یه کسی اطرافشون باشه که اونو درک کنه و شما اونا رو درک کنید. Through all of our work, through every ninja. So we all are Senua and we are creating this character that توی این بازی grows هممون and یه grows سنوا and هستیم. keep داریم growing تلاش and کنیم changing. خودمونم رشد کنیم. That makes it real. I'm so proud of the love, care and passion من our افتخار team here at میکنم به Ninja عشق و Theory علاقه are putting که into Senua's در Saga نینجا Hellblade 2. تئوری به Our هلبلید hope 2 is to not only دادیم. create a game that is great to play, but to امیدواریم craft که an بازی experience باشه that که نه leaves you تنها لذت thinking بده and feeling. تجربه کردنش From our بلکه combat احساسا gameplay هم through خوب to our منتقل action set کنه. pieces, from our از cinematic scenes اکشن to our ست puzzle پیسامون تا solving. پازل Everything is هامون crafted in همه service of چیز Senua's ساخته journey, شده که a journey سفر that سنوا you can رو embark on جالب on کنه. May 21st. پس اون چیزی که چیز شده بود لیک درست بود. می میشه تابستون میشه احتمالاً طرفای تابستون اگه درست بگم. حالا کی الان میره اوکساید باور کن چون اون ایندیانا جونز لازمه. بیا اینجا الان اون سورپرایز هست که میگن نداریم سورپرایز، این همون سورپرایز هست. اسکوئر اکس اون بازیه چی بود که خیلی خوشون اومد توی گیم آواردز؟ به این خیلی جالبه برام ببینم ازش. چی بود خدا؟ سیکرت آف یه چیزی بود از سیکرت آف. Greetings Xbox players. My name is Masaru Oyamada, producer for the Mana series here at Square Enix. این مانا واقعا زیباست. Visions of Mana の情報を Xbox ユーザーの皆さんに Visions of Mana できる機会をいただけて大変光栄です。コンソールゲームとしては約17年ぶりとなる聖剣伝説 میگه این اولین نسخه از این بازیه که بعد از این همه سال داره میاد به ایکس باکس. 1991年にファイナルファンタジー外伝として誕生して以降 میگه سری مانا اولین بار به عنوان یک سری ماجراجویانه برای فاینال فانتزی بود چون سبک مبارزاتش برخلاف فاینال فانتزی اکشن آر پی جیه، یعنی شما دکمه که میزنید ضربه میزنه. ببین میگه یه وپن بیس بتله، یعنی مثل چیز نیست، مثل فاینال فانتزی نوبتی نیست. これまで培われてきた聖剣伝説としての世界をしっかり感じられるものを目指して鋭意制作中です。
フィールドでは自然や精霊とのつながりを感じられる色彩豊かな聖剣伝説の世界を体験してもらえると思います。 خیلی محیطش زیباست. بعد به در ما ایرانی ها میخوره که بعدمون میاد از بازی نوبتی قشنگ به خصوص اونایی که مثلا طرفدار گنشین ایمپکتن از این خیلی بعد خوششون بیاد. 今回これらのおなじみのモンスターたちを作り出した聖剣伝説の生みの親である石井光一さんと共に این آقای کویچی ایشی کسیه که خیلی از دشمنای دنیای این بازی رو طراحی می‌کردن. I am Koichi Ishii from Grabs. I am so happy to introduce the newest game in the Mana series to Xbox players. 初期の頃からシリーズ作品に登場しているモンスターたちが私が考案したものです。 من داشتم هیولاهای این بازی رو طراحی می‌کردم و توی این بازی الان هیولاهایی هستن که از دوره دبستان هم داشتم تو ذهنم نگرشون داشته بودم. برای ویژن آف مارا من دشمنایی رو طراحی کردم که میتونن تغییر کنن. モデルの完成イメージまでを監修する立場でプロジェクトに参加しました。聖剣伝説ファイナルファンタジー外伝を作っていた頃から自分の頭の中では از همون دوره که رو فاینال فانتزی اینا کار میکردیم من میخواستم همیشه موجوداتی رو درست کنم توی بازیام که نماینده موجودات واقعی باشن ولی یه سری ایده‌ای بهشون اضافه شه. مثلا 最新作では聖剣伝説のモンスターたちのただ可愛いだけではなく恐ろしさの部分もしっかりと表現できているのでバトル中はモンスターたちの表情にも注目してください。これまで聖剣伝説シリーズには 空を旅する海を渡る手助けをしてくれる頼もしい仲間たちがいましたが سری مانا یه سری کمپانیان هم داشته که بهتون اجازه میده پرواز کنید تو محیط برید. 陸上を猛スピードで駆け回ってくれるピックル چیز کپی 石井さんが新たに考案してくださっています。 گنشین ایمپکته و با این تفاوت که هیچ چیز پرداختی توش نیست دیگه راحت میشینی بازی می‌کنی لذت می‌بری. マスコットキャラクターになるくらい可愛い動物にしたいという漠然とした思いがありました。 その上でヨークシャテリアの毛並み見た目はアルマジルによく似た仙山港や古代エジプト مثلا اینجا یه آرمادیلو رو با یه دونه چیز ترکیب کردم با روبا それぞれの特徴を取り入れながらラフデザインを書き起こしました。 شده این デザイナーにも با خارپشت هم هست تقریبا 丸まった時のイメージなどゲームの中での見え方も考えながら調整を重ねていきピックルは誕生しました。 もう一つの挑戦は楽曲面です。 یکی دیگه چالشمون ساخت موسیقی بود. 雰囲気が感じられつつも کی ساخت موسیقی چه؟ 最新作として素晴らしい新たな楽曲が生まれました。 BGM でもしっかり聖剣伝説シリーズらしさを感じてもらえると思います。 過去シリーズの楽曲を手掛けたクリエイターたちが全100曲という大ボリュームの制作に挑んでくれました。 新たな試みとして探索からバトルまでをシームレスに体験できるよう موسیقیاش 100 تا است که سیستم ادپتیو هم داره که بسته به محیطی که دارین بازی می‌کنید حس موسیقی تغییر می‌کنه. の BGM がバトルに入った瞬間アレンジが切り替わる様を実際に聞いてみましょう。 این موسیقی تمش میره بالا خاطر مبارزه. 今作はアクション RPG 聖剣伝説のアクション部分が強化されています。 میگه آره که بحث مبارزات شد بذارید بهتون بگم که توی این دفعه توی سری مانا درسته که اکشن RPG ولی اون بخش اکشنش تمرکز بیشتری روشه. そして本作ならではの特徴として聖剣伝説シリーズではおなじみの精霊たちがいますがその力を宿した武器を使うとバトルを手助けしてくれるようになります。 و خب شما قدرت‌های المنتال دارید مثل آتش که میزنه زیر اون گیاه آتشیش میکنه نقطه ضعفشه دیگه. من واقعا واسه خوشحالمه که سری جدید از هیولاها رو درست کردیم. 感じてもらえる作品になるよう小山田君を中心にチームのみんなが頑張って作ってくれていますのでぜひ
発売日を楽しみに待っていてください。私自身もプレイするのを楽しみにしています。聖剣伝説シリーズとして初めて Xbox ユーザーの皆さんにお届けする本作聖剣伝説ビジョンズ・オブ・マナは今後も様々な情報をお届けしていきますのでぜひご期待ください。この夏この忘れられない冒険を Xbox ユーザーの皆さんに楽しんでいただける日が今から待ちきれません。آره PC هم میاد تابستان 2024. چرا همش داره میره برای سال دیگه؟ حتی من میگم سال دیگه چون به هر حال تابستون دیگه الان داریم میرسیم به بهار تمام میشه میره 6-7 ماه دیگه است همش. خب حالا رفتیم اکساید. این برام خیلی جالب. این بازی کنم استراتژیکی بود فقط هم برای پی سی میخواد ببره. خیلی جالب بود چیزی که ازش دیدم. Hello and welcome to سلام و به اکساید گیم خوش اومدید. ما این استودیو رو در سال 2013 رو البته با یه تیم با تجربه آوردیم. خیلی محیطش خوب ساخته شده. ولی یه جورایی ترکیب تاریخ‌های مختلف با هم دیگه است. فورکس گیمر یعنی اون بازی‌های شبیه سیویلیزیشن. خب حالا برام جالبه که چه دوره‌های تاریخی داره. مثلا معمولا همیشه یه جوری میشه یکی از اون تمدنات دوره پارین سنگی اونه یکیشون مثلا در دوره موشک پرتاب کردنه. یه جورایی به سیویلیزیشن دیگه. ولی سیویلیزیشنی که تاریخ توش دقیق نیست ترکیب میشه. این ایده رو یه کسی دیگه هم انجام داده بود. اسمش جام نیست چی بود اسم اون بازیه. اخراج تو. Hi Dan. تو اخراجی. That's Dan. We started in his basement. It's been an amazing process to see from concept to completion. We started small, building a robust game engine, questioning our design assumptions, and prototyping features, rediscovering what made us fall in love with strategy games in the first place. The end result is Ara, the historical grand strategy game that presents a living world where you can rule how you want to rule and chart your own path to becoming the most prestigious nation on the planet. For Ara, we knew we needed deep systems with outcomes that encourage ما exploration در and give آرا players the میدونستیم که power باید to سیستم experiment and عمیقی make درست کنیم meaningful که strategic choices شما رو while still تشویق having به agency جستجوی over their دنیا playstyle. بکنه. We also wanted to explore more in different همچنین parts of می‌خواستیم history and بخش‌های give players from متفاوتی از around the دنیا رو مورد world the بررسی قرار chance to see the بدیم. game reflect their unique perspective and پرشیا not هم just هست. ours. And finally, we knew that for players to feel the impact of their decisions, و در they need نهایت to see their choices برای reflected اینکه in the game پلیرها world itself, اون not just انتخاب‌هایی through که numbers on a میکنن menu. نتایجش رو حس One کنن of the first differences you'll see when you dive این into کارا رو Ara is میکردیم. what we call دیگه the اولین living بار world. وارد It's a دنیا که procedurally میشید generated alternate دنیای Earth, bursting with life, زنده است. دنیایی که پرسیجرال ساخته شده یعنی اتوماتیک ساخته میشه و یک بوم خالی به شما اجازه بده دنیای خودتون رو بسازید. میگه شما انتخاب‌هایی که در طول بازی میکنید شکل دنیا رو تغییر میده. مثلا اونجا دوره‌های همه دوره‌ها هم داره. ایول. اینو من خیلی دوست دارم بازی کنم. Core to the vision of Ara is our philosophy of rule how you want to rule. And no feature better exemplifies this than the prestige system. اینا از To win a game تکم of Ara, players will compete with their rivals to build the most influential, impressive, and important nation the خب world has هدفمون هم ever توی این بازی known. This اینه is که measured by prestige, یه the player's score that حکومت proves قوی their بر علیه worth as a بقیه بسازیم دیگه. The prestige system gives players the chance to decide این what kind of leader بیجینگ they یعنی want. چین. Do they want چین to pursue توشه. great works of arts and culture? Military might. آه. Scientific advancement. The choice is theirs. یا خدا In Ara, there are ربات. no set victory conditions. Players get to decide what is most important to them and focus and prioritize on those goals while میگه still being توی able to win the بازی Personally, هیچ when I اند play Ara, گیم I like to مشخصی build نیست که مثلا triumphs. بگیم اگه Triumphs are شما our به collection of مثلا incredible موشک هوا monuments کنید and دیگه بازی architectural تموم میشه. achievements نه from throughout human شما history. تو هر زمین Like دلتون the بخواد Great به Pyramid of آخرین Giza. درجه برسید بازی They're خودش hard to دیگه در build, انتها به شما but میگه که worth بازی مثلا it. تموم Giving شد. huge prestige bonuses خیلی and قشنگه game-changing محیط abilities سازیاش. to the nation that constructs ببین them.
یعنی اهرام مصر رو از دوران گذشته تا حال آورد. is our crafting system. The crafting system offers a unique challenge to the player that they generally won't see often in the 4X genre. میگه از اون چیزایی که تو بازی 4X نمی‌بینیم. اینکه مثلا باید یه سری آیتم‌های مورد نیاز برای یه چیزی رو پیدا کنیم و ترکیب کنیم و یه چیزی ازش کرافت کنیم. آره. چالش‌ها رو تغییر میده. نسبت به مثلا بازی‌های دیگه 4X with players honing and combining the natural resources they harvest. حالا فقط مونده میگم مبارزات چه بهمونشون بده. Those are the foundation for everything from international trade to improving their cities and citizens' lives and even manufacturing the weapons necessary to draft military units. The crafting system in Ara encourages thoughtful, advanced planning. سیستم کرافتینگ شما رو تشویق میکنه که انتخاب‌های استراتژیک انجام بدین در جمع‌آوری چیزایی که تو محیطه. Many strategy games have players alternate taking turns and reacting to their opponent's moves. In Ara, all players' actions are resolved at the same time. This rewards players' ability to navigate uncertainty, to predict and strategically plan for a variety of scenarios in the moment. This system makes Ara just feel more real. داره میگه نوبتی نیست ولی نوبتیه یعنی چی؟ Once your turn is finished, you have to wait for a long time. With simultaneous turns, generally speaking, those times are very low. You get to keep playing the game and stay engaged rather than having those periods of downtime. فرق ما با بازی‌های نوبتی این سبکی اینه که مثلا تو بازی دیگه شما وقتی نوبت خودتون رو میرید باید صبر کنید ببینید بقیه هم چیکار میکنن. اینجا ظاهرا این کارو نمیکنید و شما کار خودتون رو میکنید دنیا هم داره نوبت خودشون میبره جلو. چه جوریش نمیدونم. Where this approach really shines is in our leaders. Leaders are so often seen as military personnel. بخشای درخشان بازیمون رهبرانی که گذاشتیم. رهبران اون نقطه پایه‌ای هر چیزیه دیگه. سزار، نیکولاس کوپرنیکوس، کانفیسیوس، سنچبر، as well as a powerful and unique leader trait. ایران رو نشون بدیم. Contributions to world history. With a diverse global roster, we know players will find leaders that they will want to play. رهبرهای متنوعی داریم. نگران نباشید. هر کسی میتونه اون چیزی که دوست داره پیدا کنه. For us at Oxide, player feedback is the only way to really understand what you're making. It gives us that priceless perspective from the people we're making Ara for, you. Building the game alongside real players has given us that critical player ما خودمون چون پلیرهای بازیامون هستیم در نهایت میتونیم بازی بسازیم که خودمون دوست داریم بازی کنیم و پلیرها هم دوستش داشته باشن. When we first introduced the concept of dangerous wildlife to the game, it turns out in our first iteration it was maybe a little bit too aggressive or disruptive. We knew we should probably make a change when one of our insiders made a forum post that was just cougars, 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 I hate cougars. Someone get these feline demons away from me. I'm happy to report, based on more recent feedback, that I think we ended up in a good place with the overall threat level of mountain lions to a player's citizenship. داره میگه که اونایی که قبل بازی رو تو ارلی اکسس بازی کردن خیلی ایراد میگرفتن به حمله موجودات خیابونه. موجودات اومدن حمله میکردن به شهرها. تعدادشون رو کم کردیم. But the launch of Ara is only the beginning. We are going to maintain our insider program after the release date and continue to listen to players and support the game into the future. بازی بعد از ارزم ادامه پیدا کنه. Thank you for joining us today. مرسی که امروز با ما پیوستی. We can't wait for you to play Ara and to create your own. من دوست دارم باهاتون بازی کنم. نگران نباش. پاییز 2024. همه رفت پاییز بخوان تا خیر پر کنن. حالا ببینیم ماشین گیم. من شرط بدم فقط یه سی جی نشون میده. انتظار گیم پلی نداشته باشین از این بازی. Hej och välkommen till Uppsala, Sverige. Här hos بچه‌ها سوئدی هستن. We are really excited to finally be able to share our ما work on بسیار خوشحالیم که بالاخره میتونیم کارمون روی ایندیانا جونز نشون بدیم. از وقتی که اولین فیلم اومد ایندیانا جونز همیشه یه ماجراجوی نهایی بوده دیگه. حتی هنوز هم یکی از فرانچایزهای بسیار شناخته شده است. توی این بازی شما فقط در نقشه ایندی بازی نمی کنید. شما در خود ایندیانا جونز یعنی چی؟
When Todd Howard first told us about his vision for the وقتی game, تاد we هاوارد knew اولین we بار would be a ایده‌شو very در good با این fit بازی to ما help bring it گفت to life. ما میدونستیم که ما مناسبیم برای این بازی. اوه تاد هاواردش کار کرده. خب مراقب باشید. And as the years went on, I thought, who would be like the best studio in the world to make پس به this? سفارش And it was my بتستا friends ساخته at شده. Machine Games. I can remember pitching میگه Lucasfilm on همیشه the game دنبال این and بودم being, ببینم you know, چه a little کدوم bit یکی از nervous استودیوهای ما because, مناسب look, it's, ساخته you know, اینه. Indiana Jones, and their response was just overwhelmingly positive, and just that excitement has bled through the whole project, and they have just been so trusting and supportive of everything that we از want to do. دیزنی هم تشکر It's been a میکنه. long time. I've been a fan of this my whole life. میگه and I خیلی couldn't وقت be more گذشته من excited to کل show زندگی you what the منتظر team این here has been بودم up to. و Let's take our صبر first ندارم. look at the new Indiana Jones game. خب امیدوارم بازی رو نشون بدم و سیجی نشون ندن. Let me tell you what you بذار بهت بگم چی از دست دادی. دکتر جونز. while you were playing your pointless game. وقتی داشتی اون بازی مسخره بازی تو ادامه میدادی was playing you. من داشتم با تو بازی میکردم. اوه ناتزی هم هستن دیگه. طبیعی اون استودیو کارش تو کار ناتزی ها خیلی دقیق بوده. A life of meaning. شاید بد نبود برای خود Instead of ending up here. That زندگی بهتری بسازی به جایی که توی این شنهای فراموش شده آفریقا گیر بیافتی. اوه با خود صورت هریسون فورد. ای وای خود هریسون فورده. خب Myths. اوه اول شخص. History. Just different ways to interpret. انیمیشن ها زیبا. دقیقا مثل اون ولفنشتاین که خیلی خوب بود انیمیشناش. Thousands of years of humanity's thoughts and ایوه. beliefs scattered and buried. جالبه شاید اول شخصش هم خوب باشه. Just waiting. فقط موقع دویدنش اینا شاید اذیت کننده باشه مقدار. Can't just run away from your. وای هریسون فورد جوونه. وای چقدر عجیب. Watch me. ولی صداش که صدای اون نیست. اوه شد سوم شخص ترکیبیه. آره همون چیزی که فکر میکردم. یه چیز تو مایه ولفنشتاینه ولی خب با دنیای این دیگه جالبه. با ایت سافر طبعا ترکیب میشه و موتور بازسازیشون خیلی خوبه. I've had run-ins with these guys before. اوه Trust me. شلاقه چه بساطیه. It ain't a walk in the park. Okay then, let's see if you can keep up. What do you mean if I can keep up? ست پیس هم هست سینماتی. فکر کنم بزرگترین سورپرایزش همینه که هریسون فورد توشه. صورتش البته. The Great Circle. You have any idea how old that was? میدونی اون چقدر قدیمی بود؟ کی؟ امشب خیلی دیگه فیلم هندی میشه. Indiana Jones is such an iconic character. امشب He means so much to صنعت so گیم many همین people. امشب با خاک یکسان میشه. Everyone here at the studio has their own indie ساندویچ stories میخورن and همه. memories. Everyone at Most of us our grew up studio with his eats. adventures and غذا have been میخورن. fans of the movies and the character for years. He's a brilliant archaeologist. He's a charismatic everyman. He's passionate and determined. And for us, خیلی he's کرینج synonymous بود with قیافت adventure. عزیزم. Now we have the opportunity to tell a new Indiana Jones story for a modern gaming audience. میخواد داستان جدید از ایندیانا جونز about بگه. putting you in Indy's shoes, letting you see and feel what he sees and feels. For us at Machine Games, we do that best through first person. It's the ideal perspective to bring داره you میگه into که the ما rich, بازیمون فرست exciting, پرسونه. interactive world we've built. اول شخصه. We believe that being up close and personal to the adventure جستجوی محیطی فکر نکنم مشکل ایجاد کنه. توی مبارزاتی که مشکل ایجاد کنه
چون شما قبلا ولفنشتاین خب با تفنگ بودید. این تکراری میشه، خیلی زود تکراری میشه جوری شلاق بزنید. All of these moments are much more intense in first person. But we still want you to have those moments. Seeing his iconic silhouette with a hat. خیلی کرینجی تو عزیزم. So for things like cutscenes and environmental traversal. کاتسیناش دیگه مثلا این بخواد بره بالا میام عقب سوم شد. Indiana Jones and the Great Circle is set between Raiders of the Lost Ark. اسمش هم Great Circle دایره سبز. When our game begins, Indiana is working at Marshall College. He wakes up in the middle of the night to the sounds of a break-in and rushes to confront the thief in the college museum. دیگه داشته توی موزه‌شون کار می‌کرده که یه دفعه یه یاروی اومده بود توی چیزشون. اوه این بازیگر است. نه آشناست. Indiana's curiosity. Who the hell are you? تو کدوم بازی Indiana دیدیمش؟ heads to the Vatican hoping to learn why this particular relic بکنم was توی stolen بازی and discovers that things aren't what they appear. مس افکت فرمانده های مس افکت بود فکر کنم یارو. Until he has no choice but to see it through to the end, whatever the end may be. On next plane to Rome. Stop. Need help. انتخاب درستی بوده. ماشین گیم رو بازی ولفنشتاین کار کرده با ناتزیا خوب تونسته کنار بیاد. خب ایندیانا جونز هم 90% در با ناتزیا و اینجور چیزاست. It wouldn't be indie if he wasn't using his wits to get through the situation. ولی راز حل کردنش میتونه جالب باشه. The most authentic Indiana Jones experience we can make is the one that makes you think. آره. که بهترین بازی ایندیانا جونز که میتونه بسازه اینه که شما رو اول به فکر کردن بندازه. بله بعضی از موانع شاید آسون باشه عبور ازشون، ولی بعضیشون هم هستن که باید دقت بیشتر کنی، باید راههای هوشمندانه‌تری پیدا کنی. ما همیشه میخوایم راههای مختلفی بهتون بدیم، مثلا مراحل رو از مسیرهای مختلف برید، مخفی‌کاری برید، این حرفا، یا از لوازمایی که در دستتونه استفاده کنید. We have these really diverse environments for you to explore. Indy's journey will take him to the forgotten temples of Sukhothai, the pyramids of Egypt, the snow-peaked Himalayas, Himalaya. We look carefully at each location and the time period the game is set in, and we're trying to make it as authentic and accurate as possible. ما به مکان‌های مختلف که توش می‌خوایم بریم نگاه می‌کنیم و دقیق‌ترین شکلی می‌تونیم می‌آفرینیمشون. و سعیمون کردیم که یک بازی سینماتیک ایندیانا جونزی باشه. یکی از راه‌هاش با موسیقیه. John Williams is the original composer for the indie films. گفتم جان ویلیامز آوردن. A composer who's been able to capture Williams' essence with his score for the Great گوردی هاب مال ایناست. گفتم جان ویلیامز اومده. We also take a very movie-like approach to things like cinematics. We're very physical. سینماتیکش خیلی فیلمیه. We use a lot of stunt actors. Things like this help us bridge the gap between making a game and making a movie. And of course, our characters do a lot to help bring the world to life as well. کاراکترامون هم خیلی تلاش می‌کنن که دنیامون رو واقعی کنن. Just for the sake of curiosity, Gina has a personal stake in getting to the bottom of the core mystery. ایندیانا جونز بیشتر دنبال سر به هوای خودشه، ولی این زنه مثلا بهش کمک می‌کنه که مسیر بمونه و دقیق بره جلو. Their paths are intertwined and they'll need each other. هریسون فورد به زندگیش ادامه میده. Okay then, let's see if you can keep up. Fight. What do you mean if I can keep up? We always love our villains and think we might حالا آدم بده بازی. favorite one yet in Emmerich Voss. Is this intense? آدم بدمون امریک اسمشه. Is obsessed with the human mind and manipulating it. He's highly intelligent. اون آدم بسیار باهوشه که بهترینه برای رو در روشتن با ایندیانا جونز. But driven down wildly different roads. He creeps up on you and gets under your skin like he gets under Indy's skin. It's captivating. Dead and forgotten in the sands of Africa.
One of our mottos for Indiana Jones and the Great Circle is adventure first. But in every indie adventure, there are always those moments where he finds himself in the action. That's been one of those balancing acts for us, and we've ended up with this sort of hybrid experience that mixes melee combat, stealth, and gunplay. How you approach any given situation is up to you. اینا جالب نیست واقعا. به نظرم اون جستجو باشه بهتره، مخفی کاری باشه بهتره. درگیری رویه رو اصلا حال نمیده. You got Indie's most iconic tool. Just like you see in the movies, one of our goals has been to make the whip as fun and multi-purpose as possible. We want it integrated into every aspect of the game. و شلاق رو تو همه بخش‌های بازی گذاشته. میتونی ازش برای بالا پایین رفتن استفاده کنی. You can use it as a distraction. میتونی به عنوان حواس پرت کنی استفاده کنی. And yes, you can absolutely use it in combat. آره تو خود مبارزه هم میشه استفاده کرد طبیعتا. Everything you'd expect from Indie's whip. هر چیزی که انتظارش باشه از یک دونه شلاق داره. Key feature in our game. پازل ها نقطه کلیدی بازی ماست. و پیدا کردن یکی از چیزهای خیلی مهمه. But a lot of the puzzles are optional and are just ولی بسیار از پازل های ما آپشنالن، مجبوری نیست. حوصله‌اش نهست باشه میتونی ردشون کنیم. کلی از پازل هامون رو مخفی کردیم. One thing I love about our game is the level of interactivity that we have. We have this world of mystery where anything could potentially hide a secret. The more you look, the more you'll discover. گرچه بیشتر بگردید محیطو بیشتر پیدا میکنید. You gotta be kidding me. تیکه کلامشه. مرسی که به ما پیوستید که اینو ببینیمش. ماشین گیم شناخته میشه به ساختن اینجور بازی‌های رولر کوستری هیجان انگیز که برامون خیلی هیجان انگیزه که تونستیم به ریشه‌های این اثر بچسبیم و یه بخشش هم خودمونو بکنیم، یعنی داخل خودمون هم توش گذاشتیم. یه چه بشناسین چه نشناسید به حال این یک ماجراجویی شگفت‌انگیزه که یه چیزی که همه دوستان جزئی ازش باشن. کی میاد؟ امسال. تاتاوار از اون پشت بلند شده کار کرد. اون چی بود براش از روی میز؟ نمایش خوبی بود به عنوان اولین نمایش. این درستش همینه. الان شما میدونی دقیقا با چی قرار روبرو بشی. هریسون فورد بزرگترین سورپرایزش بود 2024. خب بچه‌ها نمایش با هم دیدیم. ایندیانا جونز فکر کنم واقعا بهترین نمایش امشب بود به خاطری که هم گیم پلی نشون داد و برای ماشین گیمز که مثلا خیلی برامون سوال بود که میخوان چیکار کنن خوب نشون دادن بازی رو و به نظرم جالب بود اینکه هریسون فورد هم چهرهش تو بازی خیلی کمک میکنه به دیده شدن این بازی. از طرفی اون بازی چی بود دیگه Avowed هم خوشم اومد. من Avowed هم به نظر محیط رنگارنگی بود، سیستم مبارزاتی متفاوتی داشت و میگم همیشه ابسیدین میاد اون بازی بتستا رو برمی‌داره یه مدل باحال‌ترش ولی کوچولو موچولو‌ترش رو میسازه و اینجا به نظر میاد همین باشه. گرافیکش هم خیلی خوب بود به نظر من Avowed. حالا میگم اونایی که اون دفعه میگفتن نمیدونم این چیز کرده داونگرید شده به خاطر اینکه فرق سی جی و بازی رو نمیفهمن، ولی در واقع همون چیزی بود که نشون داده بودن دیگه، گیم پلی بود و تازه این دفعه من فکر کنم بهتر هم شده بود از اون نمایش قبلیه. این خوب بود. هلبلید من نمیتونم اصلا بفهمم چیه سیستمش واقعا و هر چی نگاه میکنم هیچ گونه چیزی رو تو وجود من ایجاد نمیکنه، هیچ حسی رو. اون بازی آرا بود چی بود اونم خیلی برام جالب بود. فقط میگم بعد ببینیم که سیستماش چجوریه، ولی اینکه ترکیب بتونیم بکنیم بعد اینقدر دنیاش با جزئیات بود جالب بود. در کل نمایش اوکی بود به نظر من و خوبه که مثلا تاریخاش هم خیلی مشخص نبود ولی هیچ کنش نزدیک نبود، همش رفت برای خیلی وقت دیگه ولی اکثرشون همین امسال میان و حالا بعد ببینیم دیگه چی میشه. حالا دیگه وقتشه که اونور نینتندو با سویچ 2 رو میکنه خیلی چیزا رو. اون شک نکنید امسال از اون سال عجیب باز خواهد شد. خیلی میگن او امسال دیگه مثل سال قبل نمیتونه باشه. بشینید نگاه کنید، هم سونی میخواد پلی‌استیشن 5 پروشو بیاره، هم نینتندو داره سویچ 2 رو میاره. اونا میان اصلا یه حرکتایی میزنن که بعد مخ بترکونه. به هر حال مرسی که هم بودید، امیدوارم که لذت برده باشید. نظراتتون رو برام بنویسید و تا یک چیز دیگه از امیر گیم شو
خدافظ.